برد پرلا با کد 205052 به چه مدل از دستگاه‌های بوتان میخوره؟ رو سری دستگاه‌های دیجیتالی که شرکت بوتان تولید کرده یه سری قطعات خیلی مهمن که بهشون توجه کنید تا بدونید کدوم برد رو چه دستگاهی قابل استفاده است. مثال پمپ بیلو و شیرپرکن آبی کشویی. هر موقع رو هر هیدرولیکی دیدین که اگه دیجیتال بود کد 205052 قابل استفاده است. و یه سری هم موارد هم هستش که شرکت بوتان اومده پمپ بیلو تولید کرده به نام پمپ بیلویی که روش زده بیتا یا الکتروژن با تشک مشکی. به اینم توجه کنید این پمپ‌های گرانفوس نیست یا پمپ بیتا نیست. این پمپ‌ها هم بیلوهایی که شرکت بوتان خودش داره رو دستگاه میذاره. به این قضیه هم توجه کنید. هر موقع این تشک مشکی ها رو دیدین برین سراغ شیرپرکن‌ها. ببینید شیرپرکن اگه از این کشویی بود مطمئن باشین که این هیدرولیک بیترونیه و کد 205052 رو برداشت نصب کنید.